میخواد مقدمه دولت امام زمان ایجاد کنیم. آقا چیکار کنیم؟ این خانه خدا کنارش برای امام زمان باید امن بشه. کنفرانس غیر متعهدها ایران بود زمان احمدی نژاد. همون زمان پادشاه عربستان هم عبدالله بود، عبدالله بن عبدالعزیز، داداش این سلمان. رفت دیدن آقا خیلی تحت تاثیر قرار گرفت، گفت آقا دعوت میکنم بیاید مکه. آقا فرمودن خیلی ممنون میام، اما یه شرط داره. فرمودن در مسجد الحرام یک نماز جمعه اقامه کن. آقا تمام کرد گفت نمیشه. آقا نماز جمعه خطیب باید بر ولی امر درود بفرسته. و تو اگر اونجا نماز جمعه بخونی بر کی درود میفرستی؟ اللهم احفظ امامنا و قائدنا، امام زمان. اون موقعی که بشود کنار خانه خدا بر ولی امر نمایندش درود بفرسته، امن باشه، این پیام است که اینجا امنه. بیا وقت اون بیاد ما دیگه نیستیم، اونو ما جن و بسم اللهی. آل سعود قوی ترین حامی اسرائیل توی این منطقه. این برای نگاه نکن، اونجا رو نگاه کن. اگر میخوای کنار خانه خدا آزاد بشه، اسرائیل باید از بین برود. اون موقعی که امام فرمود اسرائیل باید از بین برود، همه اوضاع به هم ریخته بود، هیچی سر جاش نبود، نه ارتش سر جاش بود، نه سپاهی وجود داشت، خلاصه نه صنعت، هیچی. اونا فهمیدن این چی میگه، چیکار کردن؟ یک ترور 17,000 تا زدن، بعد جنگ حمله کردن، آقا 180,000 تا رو شهید کردن، محاصره اقتصادی، تهاجم فرهنگی، خلاصه 40 سال گذشت. رأس 40 سال یه دشمن چشم باز کردید. این اون موقعی که گفت فاصلش با بیت المقدس 2300 کیلومتر بود، الان فاصله شده 150 کیلومتر. ایران اینا هستن، سوریه اینا هستن. گام اول 2150 کیلومتر رفته جلو. مقصد کجاست؟ خانه خدا. راهش چیه؟ سقوط اسرائیل. فاصله چقدر شده؟ 150 کیلومتر. کجا قرار گرفتی؟ تو جداره. کدوم دین رو میخواد برات گردونه؟ کی میخواد با ما بجنگه؟ انگلستان. تمام دنیا اومدن شلوغش کردن. ایران چرا کشتی ما گرفته؟ خب احمق، آقا از قبل بهت گفته بود بزن در رو دیگه تمام شد. کشتیمونو گرفتی، حالا یقین بدون اگه ول نکنی این اسکله ما میشه پارکینگ کشتی‌های انگلیس. فعلا دست به نقد 2 تا کشتی تو گرفتن، تو هم هیچ غلطی نمیتونی بکنی. بابا چشمشو زدی کور کردی. این بابا چشم اینا بود. این رو روسیه میچرخید نمیدیدنش، رو پکن میچرخید نمیدیدنش. وقتی اینو شما زدی انداختی، خبرگزاری وزارت دفاع روسیه گفته بود ایران به یک سلاح پیچیده مخوف سری دست پیدا کرده که تونسته این هواپیما رو بزنه. باید بریم ایران رو نو مطالعه کنیم. آقای ترامپ اومد گفت آقای ایران خیلی ممنون که اونی که نفر داشت نزدی. اون گنده اینات کی میخواد به ما حمله کنه؟